In the name of Allah, the most compassionate, most merciful. Dear student, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am conveying my best wishes and greetings to every one of you. Hope that everyone is fine and healthy along with your daily life's activity. Today we are talking about rabies, lecture number 20 about the subjects of environmental health. ما امروز در مورد ریبیز گپ میزنیم که ریبیز چی نوع مریضی هستند، چطور انتقال می‌یابه به انسان ها، چه اعراض علائم داره و چطور میتونیم از این مرض خود دور نگاه بکنیم. ریبیز مرض سگ دیوانه هستند. وقتی که سگ دیوانه باشد و سگ دیوانه کس را بخوره، یعنی بگزه، گزیدن خودش سگ دیوانه، گزیدگی سگ‌های که دیوانه باشد انسان‌های سالم را بگزد، این تکلیف به انسان‌های سالم انتقال می شود و اون مرض بر ریبیز به نام ریبیز یاد می شود که خود یک مرض کمیونیکیبل دیزیز است، یعنی ساری هستند. ریبیز یا هایدروفوبیا یعنی کسایی که توسط سگ دیوانه گزیده شود و انسان‌ها یک تکلیف پیدا می‌کند که او تکلیف به نام هایدروفوبیا یاد می‌شود، یعنی ترس از آب. کسانی که توسط سگ دیوانه گزیده شده باشد، اگر شما آب برشان نزدیک بکنین، وقتی که آب می‌بیند آب عکس خود را می‌بیند، از عکس خود می‌ترسه، یعنی از آب می‌ترسه. این نوع تکلیف در اشخاصی پیدا می‌شود که از آب می‌ترسند که اشخاص توسط آبی سگ دیوانه گزیده شده باشد. What is rabies? Rabies چی هستند؟ Rabies is a zoonotic disease, a disease that is transmitted to human from animal that is caused by a virus. مرضی هستند که به انسان ها از حیوانات انتقال می شود توسط یک ویروس است. Rabies infect domestic and wild animals. هم حیوانات اهلی و وحشی‌گردوش هم می تواند امراض این ویروس منتقل شود. The disease is spread on nearly every continent of the world, but most human deaths occur in Asia and Africa, more than 95%. One symptom of this disease developed rabies is fatal. این مرض معمولا تقریبا در کل دنیا، در قاره ابرازم دنیا موجود می باشد، ولی زیاد تلفات سبب مرگ انسان می شود در آسیا و آفریقا هستند که تقریبا 95% فیصدی تشکیل می کند. یک دفعه که اعراض و علائم در یک شخص که توسط سگ دیوانه گزیده شده بود، اعراض و علائمش در این شخص اظهار شد، پس در اجای مرض باز بسیار کشنده می باشد. کدام کسان می توانند امرای این مرض مصاب این مرض شود؟ Who gets rabies? All mammals including humans can get rabies. همه پستانداران که در او شامل انسان هستند، انسان می تواند مرض ریبیز را بگیرد. Among wild animal rabies most often seen in raccoons, bats, skunk and foxes. می توانیم در این نوع حیوانات وحشی می توانیم ریبیز را ما ببینیم. Reptiles as for example lizards and snakes هم می تواند، مارس، تمساح و چیزها هم می تواند که از این طریق کسی را بگزد، امی ویروس به انسان ها انتقال شود. Amphibians like frogs, birds, fish and insects do not get or carry rabies. خودی فراکس که هستند، مرغا هستند، ماهی هستند، دیگر حشرات که هستند، این توسط این ریبیز انتقال نمی شود. How do people get rabies? چطور انسان می تواند مصاب این تکلیف شود یا مصاب به ریبیز شود؟ Rabies virus is found in the saliva and nervous tissue of rabid animals. حیواناتی که رابید هستند، یعنی منتن به ویروس شده باشد، می دانیم امو ریبی ویروس در لعاب دهنی اونمو حیوان موجود می باشد، در نسج عصبی، که بالاخره اگر انسان توسط نمی حیوان گزیده شود،
اما لابدهنش که در اوجا ویروس ریبیز موجود هستند انسان که بگزد اما ساهای گزیدش که هستند در اوجا ویروس ریبید میماند که با زود داخل سیستم دورانی و سیستم عصبی دورانی می شود در انسان می رود داخل می شود بالاخره ویروس انتشار می کند و باز بعد از یک چند وقت بسیار کوتاه انسان به اعراض عالم این مرض دیده می شود. Rabies is most commonly transmitted to people who are bitten by and therefore exposed to the saliva of rabid animal. اشخاصی که بسیار سرکارش همراه حیواناتی هستند که rabid animals rabid چی داشته باشد توسط او گزیده شود باز میتونند که از نمو انسان ها از نمو حیوانات با انسان های دیگری شود انتقال یابد. Although real exposure can also occur if saliva or nervous tissue from a rabid animal gets into scratch or other flesh wound or mucous membrane, eye, nose and mouth. There have also been a few cases of person-to-person transmission among persons who received organ transplant when it was not known that the organ donors were infected with rabies. همدارنګه ډېر کم کیسونو کې دوسیو کې داسې هم شوي دي چې وایي د یو شخص نه بل شخص ته د ریبي وایرس انتقال شوی ده. موږ ویلو چې صرف دا د اهلي او د وحشي حیواناتو نه دا انتقالیږي انسانانو ته، ولې داسې قضیې هم لیدل شوي دي چې د یو انسان نه بل انسان ته دا ریبیز وایرس انتقال شوی ده. دا په هغه وخت کې کله چې یو انسان د بل انسان نه کوم عضو انتقال شوی ترانسپلانت شوی وي، لکه مثلا ګرده یو انسان نه واخیستل شي بل انسان ته واچول شي، خو دا نه وي معلومه شوي چې هغه مخکینی انسان چې ګرده ورته بل انسان ته ورکوي هغه ډونر چې دی هغه په دې وایرس باندې مخکې اخته شوی. نو کله چې هغوی په دې مرض اخته شوي وي په ریبیز باندې، نو دې داسې واقعیت هم شوي دي چې دا یو انسان نه بل انسان ته دا انتقال شوی ده. Who is most at risk? کوم انسانان ډیر زیات په خطر کې وي؟ People most at risk of rabies live in rural area of Africa and Asia. An estimated 31,000 people die from dog rabies in Asia every year. معمولا هغه انسانان چې په لری ساحاتو کې لری پرتو سیمو کې وروسته پاتې سیمو کې د افریقا او د اسیا کې اوسېږي، تقریبا چې یو د زره انسانان هر کال د دې څخه په اسیا کې دغه لیونیو سپیو یا هغه سپی چې په ریبیز وایرس اخته وي د دې هر کال تخمین ډول سره انسانان مري په دنیا کې، معمولا په افریقا او اسیا کې. In Africa the annual death toll is 24,000. په افریقا کې معمولا 40,000 انسانان هر کال د دې ریبیز وایرس ته ورجنمړي. Dog rabies is responsible for more than 14 million courses of post-exposure treatment to prevent the onset of disease. So the economic burden of rabies in developing countries also takes a large toll. The average cost of rabies immunization after a suspicious animal bite is $40 in Africa and $49 in Asia. تقریبا دغه اقتصاد له پلوه چې دا ډېر هم ضربه رسوي په د ودې حال په هېوادونو کې زیات انسانان چې مري هم د دې وجې نه، ځکه چې دوی بیا د دې وایرس په مقابل کې د تداوی زور نه لري. نو په دې اساس باندې هغوی کې دغه پیشرفته لر شي اعراض والایم بالاخره انسان د ملکونو کې مړینه رامنځته کېږي چې معمولا د دې معافیت دپاره موږ $40 همدار په افریقا کې او بلکې 9 په اسیا کې د دې مصرف دپاره معافیت د لوړولو دپاره د دې وایرس چې په مقابل کې وایرس معافیت لوړ شي مصرف راځي. The post-exposure treatment is a major financial burden for most households in these countries where the average wage is about $1 to $2 per day per person. همدارنګه د وایرس د تداوی لپاره بیا په زیاتو وروسته پاتې هېوادونو کې دا یو ډېر مالی بحران یو بوج وي په کورنیو باندې چې معمولا په هغې هېوادونو کې کوم ځای کې چې د هغوی اوسط سره د هغوی د ورځې $1 یا $2 عاید لري
د شخص په سر باندې نه په داسې هیوادونو کې د دې مرضونو د مخنیوي په خاطر باندې بیا زیات مشکلات رامنځته کړي دي مالی نو دغه انسانان بیا زیات په ریبیز وایرس باندې اخته کېږي یعنې وروسته پاتې هیوادونه poor peoples especially children are higher risk of dog rabies افرادی که فقیر هستند غریب هستند بالخصوص اطفال در مقابل امی ویروس سکی هستند بسیار امرایشان مواجه هستند و در خطر هستند. About 30 to 60% of the victim of dog bites, the primary mode of virus transmissions are children less than 15 years of age. تقریبا میگه 30 تا 60% کشایی که توسط سگ دیوانه گزیده شده و یک راه ابتدایی و اولین انتقالش از به انسان ها میگه اطفال که عمرشان از 15 سال کم بودن بسیار زیاد مصاب این تکلیف شده. Children often play with animals and are less likely to report bites or scratches. میگه معمولا اطفال که هستن همراه حیوانات بسیار بازی میکنند میگه راپور و گزارش بسیار کم میده در مورد بایتس و اسکرچ داخلش توسط سگ‌ها. In areas known for rabies, professionals with frequent exposure to animal vegetarians or who spend lots of time outdoor, wildlife specialists or researchers, particularly in rural areas, should be vaccinated preventively. کسانی که متخصصینشان هستند یا وترنرها هستند که بسیاری وقتشان در بیرون تیر می شود امرای و معمولا اشخاصی که متخصصین حیوانات وحشی هستند یا تحقیق کنندگان هستند یا باید کسانی که در ساحات دور دراز رورال ایریا در اوج سرکارشان هستند میگه باید به خاطر جلوگیریش باید واکسین شود این اشخاص. This also applies to travelers and hikers who visit area where bats are commonly found. میگه اشخاصی که مسافر باشد یا سفر میکند از و کسایی که هایکرها هستند معمولا سفر داشته باشه به جاهایی که به ساحایی که در اوج بسیار زیاد پیدا می شود این ویروس باید هم واکسین شود. Can people be exposed to rabies and not know it? آیا میگه اشخاصی که نمیفهمه ولی شاید اکسپوز باشد به این ویروس و او سرش نفهمه امکان دارد. While unlikely, it is possible that a person may be exposed to rabies from a bat and not realize it. شاید یک شخص مصاب این تکلیف شود ولی او نفهمد. Bats have small sharp teeth and a person who is unaware or unable to tell someone else about their exposure, for example a small child or sleeping persons. کسانی که اطفال است بسیار خرد است یا اشخاصی که خواب باشد این توسط این باتس گزیده شود بازو این راپور به کسی نمیده باز دیگه اشخاصی میتواند که مصاب این تکلیف شود. May not recognize a puncture wound or notice pain from minor bites. Therefore it is possible for someone to be bitten by a bat without knowing it, as described in the following scenarios. The following scenarios are example of situation where an exposure could have occurred and should be discussed with the doctors. بعض اوقات ما امرای یک پس منظر روبرو میشیم که باز ما میدانیم او پس منظر و حالات امرای دکتر تشریح کنیم با دکتر ما راپور خود را بدیم. در مورد گزیدن توسط ویروس حیوانات اهلی و وحشی که انتقال این ویروس را به عهده دارد. Contact between a bat and a person, bare skin. Bat found close to an unattended young child outdoors. Bat found in a room with a person under the influence of alcohol or drugs or with other sensory or mental impairments. در این شرایط اگر ما تماس داشته باشیم در بین باتس و شخصی که پوستش بسیار چی باشد یعنی کالا مالا چیز نداشته باشد پوستش بیر باشد و او انسان امرای بات در تماس باشد میتواند که ما بگیم این اشخاص امرای بات گزیدن بات امکاناتشان زیاد است. اما قسم اگر همین بات پیدا شد در میان بسیار نزدیک با اطفال جوان
نمون جان طرف شد پس ما میفهمیم که شاید امی کسی که طفلی که گزیده شده چیغ میزنه گیرا میکنه ساهایشان سرخ شده میگیم که شاید اما بیٹسی که دوجا پیدا شده علتشان باشد. What are the symptoms of rabies؟ اگر یک شخص مصاب این تکلیف شود چی اعراض و علائم پیدا میکند؟ در اوایل حساسیت پیدا میکند، irritabilities، headache سردردی برش پیدا میشود، fever tap and sometimes itching or pain at the site of exposure، جایی که گزیده شده دوجا خارش و درد پیدا میکند. Within days the disease progressed to paralysis, spasm of the throat, muscles, convulsion, delirium and death. در بین روزها وقتی که بیماری پیشرفت میکند فلج پیدا میکند، سپازم شخی پیدا میکند، معمولا در گلون عضلات گلون و لرزه پیدا میکند، مشکلات حیزان پیدا میکند یا مشکلات عصبی پیدا میکند، بالاخره تمام به مرگ میشود. How soon after exposure do symptoms appear؟ میگه وقتی که یک انسان مصاب این ویروس شود چقدر زودتر این اعراض و علائم پیدا میکند. The incubation period time between exposure to the virus and start of a symptom is a variable but is normally several weeks to several months. اما دوره تفریقش میگه مختلف هستند که حتی به هفته ها و ماه ها میرسند. یعنی شاید اگر یک انسان توسط این ویروس ریبیز گزیده شود توسط حیوانات اهلی و غیر اهلی، یعنی اعراض و علائم که انسان پیدا می شود شاید هفته ها و ماه ها بگیرد. Incubation period of over 1 year have been reported in rare cases. بسیار وقت اینطور هم شده که بعد از یک سال اعراض و علائم پیدا شده. Treatment after exposure، یک انسان امرای این تکلیف مواجه باشد چی تداوی را باید ما انجام بدیم؟ Wound cleansing and immunization done as soon as possible after suspect contact with animals. هرچی زودتر باشد زخم باید صفا شود و واکسین شود چقدر که امکانات دارد زودتر شود. Following WHO recommendation can prevent the onset of rabies in virtually 100% of exposure. اما راهنمودی سازمان جهانی صحی اگر ما شما استفاده بکنیم از اون راهنمود میتونیم از این نوع ویروس ما جلوگیری بکنیم. Recommended treatment to prevent rabies depends on the category of the contact. Category 1 touching of feeding suspect animal but skin is intact. چندی کاتگوری داره که وقتی که ما تداوی میکنیم. در تداوی اول کاتگوری که هستن وقتی که ما حیوانات را که مشکوک به این مرض باشد یا غذا میتیم یا او را تماس میگیریم لیکن but skin is intact، لیکن جلدش بسیار خوب معلوم میشود میتواند که یک کاتگوری باشد. کاتگوری minor scratches اگر ببینیم که کم ذره تخریش شده without bleeding و خونم نمیه from contact وقتی که ما تماس گرفتیم امرایشان or leaks on a broken skin. کاتگوری دوم تداوی نمی است. کاتگوری سیوم که است one or more bites یک چند جای گزیده شده باشد یا تخریش شده باشد و سا leaks on broken skin یا چک زده باشد به امو عضله امو جلدی که مثلا او پاره شده باشد or other contact that breaks the skins or exposure to bites. اینمی سه نوع کاتگوری داریم که بالاخره مطابق این با تداوی صورت میگیره. Post exposure care to prevent rabies include cleaning and disinfecting a wound or point of contacts and then administering anti-rabies immunization as soon as possible. یک نفر امرای این مشکل روبرو شد پس بخاطر معافیت بلند بردن ما واکسین میکنیم، انتی ربی واکسین هستن و زخم را صفا میکنیم، ضد عفونی میکنیم و جایی که ما تماس میباشیم امرایش. Anti-rabies vaccine is given for category 2 in category 3. کسایی که امرای category 2 و category 3 anti-rabies vaccine برش داده شده میشه به خاصه با کسانی که category 2 و 3 باشد. Anti-rabies immunoglobulin or antibody should be given for category 3 contact. immunoglobulin یا anti-rabies یا antibody برای کسایی که category 3 هستند برشان این دوا میتیم or to people with weaker immune system یا با کسانی که سیستم مدافعیشان بسیار کمزور است این از این immunoglobulin anti-rabies vaccines استفاده می شود. When humans are exposed to suspect animal, attempts to identify, capture or humanly sacrifice the animal involved should be undertaken immediately. Post-exposure treatments
should start right away and only be stopped if the animal is dog or cat and remains healthy after 10 days. بعد از 10 روز ما باید تداوی را توقف بدیم اگر حیواناتی که کسای امرایش توسط گزیده شده باشد بعد از 10 روز او هیچ مشکلاتی در سگ در حیوان پیدا نشد نمود، مثلا حیوان درست بود، باز ما مستقیما تداوی را توقف میکنیم بعد از 10 روز اگر کدام مشکل نبود. همین قسم حیواناتی که توسط ما شما قربانی می شود یا می مورد باید به خاطر این ویروس تست شود که نتیجه او باید ما با خدمات وترنری رای میکنیم به صحتیابه تا آنها برای ما شما در شرایط خاص در موردش برای ما شما جواب بده که این ویروس این حیوانی که مثلا قربانی شده یا مرده مصاب این تکلیف بود یا نه. How is a person treated if they are exposed to rabies? اشخاصی که به این مرض اکسپوز شد روبرو شد امرایش چی تداوی باید اتخاذ بگیرد؟ اول ما زخم را میشیم امرای صابون و آب چقدر زودتر که امکان دارد. دوم ما باید با اشخاص مسلکی زنگ میزنیم به دکتر تا که ارجابی کند تداوی توسط آنها صورت بگیرد، زخم را تداوی بکند و از زخم را ارجابی کند تداوی بکند. سیوم با اشخاص صحی کارمنده صحی ما یا اشخاص پدر و مادر یا والدین که هستند امرای اشخاص صحی در تماس می باشد از آنها همکاری طلب می کند وقتی که توسط ریبیز ویروس منتن شده باشد گزیده شده باشد همین شخص وقتی که تداوی می کنیم. همین قسم تداوی اشخاصی را انجام می کنیم که توسط گلوبولین مطابق وزن بدن ما انسان برش میتیم تقریبا 5 دوزز واکسینی میتیم برای یک شخص از یک روزی که شروع میکنیم روزی که گزیده شده باشه، باز روز سیوم، باز روز هفتم، باز روز 14م، باز روز 28م باز ما این امین گلوبولین واکسین برایشان تطبیق میکنیم با کسی که با اکسپوز شده باشه به این واکسین به این ویروس. The rabies immunoglobulin should be given as soon as possible after exposure. The full amount of immunoglobulin should be injected into and around the wound. اما immunoglobulin واکسین که هستن هم در جایی که زخم است و در چهار اطراف زخم ایچ پیشکاری میشه. If possible, the first dose of vaccine should be given at the same time but in a different site, usually in the upper arm. پریونشن به خاطر جلوگیری ما چی کاری خود میتونیم انجام بدیم که ما از این مشکل خود جلوگیری بکنیم از ریبی. Safe and effective vaccines are available to prevent rabies in animals and humans before and after a suspected exposure. توسط واکسن ریبی که پیش از و بعد از ما امرایشان روبرو میشیم پیش از اون ما میتونیم حیوانات خود را واکسین بکنیم انسان ها را هم. Vaccination of domestic animals, mostly dogs and wildlife such as foxes and raccoons has led to reduced disease in several developed and developing countries. در مملکت‌هایی که پیشرفته است در حال پیشرفت است در اوج حیوانات اهلی و وحشی که هستند تقریبا که سگ‌ها یا واکسین می شود واکسینیشن صورت میگیرد به خاطر بازوا اگر کسی او را بگزه هم باز ویروس برش انتقال نمیشد به خاطر پیش از پیش واکسین شده. However, recent increase in human rabies deaths in South America and parts of Africa and Asia evidence that rabies is re-emerging as a serious public health issue. And the most cost-effective strategy for preventing rabies in people is by eliminating rabies in dogs through animals vaccinations. A lack of awareness of the effectiveness and feasibility of this prevention approach hinders elimination of human cases, as shown in several countries such as Japan and Malaysia. Elimination of rabies in dogs can result in elimination of transmission to people and other animals. کچینی دا حیوانات کوم معمولا سپیری تداویشن طبعا په ډېرو هېوادونو کې د دوی دغه واکسین د مخنیوي په خاطر باندې چې واکسین مخکې په دې حیواناتو کې صورت نیولې واقعیت کم لیدل شوي او کم دي. Preventing human rabies through control of domestic dog rabies is a realistic goal for large parts of Africa and Asia. Preventing of human rabies must be a commonly community effort involving both veterinary and public health service. Rabies
elimination efforts that focus on mass vaccination of dogs are financially unjustified by the future saving of discontinuing post-exposure preventive treatments for peoples. معمولا ما کوشش میکنیم که به خاطر جلوگیری از این ویروس به سطح جامعه ما کوشش کنیم تا ما صحتیامه خدمات صحتیامه و خدمات ویترنری ما شما که تمرکز بکند به خاطر از بین بردن این ویروس آمرایشان همکاری بکنیم، در زحمات بکشیم. میتونیم که همکاری با یکدیگر عملای صحتیامه و میتونیم که ما این مشکل را که در یک جامعه ایجاد شده و از مشکل خود خلاص بکنیم. یعنی معمولا پیش از اینکه ما مصاب این تکلیف شویم ما مشکل را ببینیم باید او را جلوگیری بکنیم. این بود درس امروزی ما تا با اینکه ما بعداً ما درس بعدی روبرو میشیم. شما را خدای پاک خداوند میسپاریم. الله حافظ. وقت خوش.